سخن را از نتمکینی زمین باید، سخن را قدرتی جان آفرین باید. قند جویی پند جویی ای جناب، هرچی می جویی بجو. بیکران بحر است گوهر بی حساب، هرچی می جویی بجو. فارسی گویی دری گویی ورا، هرچی می گویی بگو. لفظ شعر و دلبری گویی ورا، هرچی می گویی بگو. بحر من تنها زبانی مادری است، همچو شیر مادر است. بحر او تشبیه دیگر نیست چون که مهر مادر است. زین سبب چون شوخی های دلبرم، دوست می دارم ورا. چون نوازش های گرمی مادرم، دوست می دارم ورا. پای بلور و جلوه نیلاب دامنش، گلماهی است غوطه به گرداب می خورد. موی سیاه پیش برش رسم دلبری است، هر تار آن به تار دلم تاب می خورد. از هر نگاه صاف او چشمان تشنم، گویا ز آب چشمه ورزاب می خورد. او چشمه روان و منم تشنه وصال، چون تشنه که آب شبی خواب می خورد. به دیده نقش روی تو، به گوش گفتگوی تو، هنوز از دماغ من نرفته است بوی تو. به جای دور می رود دلم همیشه سوی تو. شدم کلان و آمدم کنون به جستجوی تو. برادرم، برادری به جان و دل برابرم. زمین اوکراین را ز سر و بر قدم زدم، به هر دیار در زدم، به هر مزار دم زدم. ز لوحه های مرمرین به حرص جستن نام تو بکافتم، نیافتم نشان ناعیان تو. برادرم، برادری به جان و دل برابرم. زمان کودکی من تو از همه کلان بودی، میان اهل ده ما جوانی پهلوان بودی. چنار سایبان بودی، مدار خاندان بودی، ولی ز خاکساریت به چشم ناعیان بودی. برادرم، برادری به جان و دل برابرم. بگو کنی مزار تو، مزار خاکسار تو، به وقت زخم آخرین کی بود در کنار تو؟ کی بود در نگاه تو به چشم انتظار تو؟ برادرم، برادری به جان و دل برابرم. مرا گهواره میگویند چون گهواره زرین، ولی من مادری بیچاره ام خاکم. اگر طفلی برویم پا نهد شادم، اگر مردی فتد از پای غمناکم. در پشت تیریزه می نشستم روز با دیده چار، دیدم به خرام و ناز عالم سوز می آید یار. نظاره من بال به سویش بگشاد افتاد به دام، هوشم ز سرم پریده آمد بر او از بهر سلام. دل ضربه به دیوار وجودم میزد با گرزی گران، تا راز و راز سینه بیرون سازم در نزد نگار. القصه دل و دیده و هوشم بودند به صبر و قرار،
اما نفسم دشمن جانم می شد، زان بود خطر. در روی تیریزه نقش می شد آهم، می بست نظر. ناله مرغی سحر از خواب بیدارم نمود، شب به پایان می رسید. من به استقبال صبح روز نو بشتافتم، وحج خندان می دمید. آفتاب از کوی خواجه چل چراغ نجم را آمد و خاموش کرد. زندگی را چون پدر بعد از جدایی این سحر آمد و آغوش کرد. ماه ابری چون پریقو را سواری می کند، سوی مغرب می رود. آفتاب از نو به عالم شعله کاری می کند، روز تولید می شود. باز یک روز نکوی کشورم آغاز شد، روز پرفیض بهار. زندگانی همراه خورشید در پرواز شد، سوی فردای دیار. روحی که ز کوم اژدها می گذرد، از آن دم صبح دمدها می گذرد. زود سفرش نهاده در ملک شکی، از رهگذرش آب بقا می گذرد. هر آنچه هست در عالم قیاس و انتها دارد، بغیر از حس نیکویی که عمری با بقا دارد. چه مال و منصب و ثروت، چه حسن و شهرت و حشمت، چه ایام جوانی که خوشا نشأ و نما دارد. بهاران در چمن، گل در میان سبزه می روید، به آب دیده بیچاره بلبل چهره می شوید. بخندد رخ نماید، زان چمن را حسن آراید، ولی دل داده او را فقط یک بار می بوید. ز خورشید درخشان هر زمان یک ذره کم گردد، ولی بر عشق هر ساعت حرارت باز زم گردد. چه کفشیر است پیوندد به یک جا بند دلها را، چه سحر است آن که چون بندد نمی سازد جدا اصلا. عزیزم دان که کفشیر محبت مهر فرزند است، که با آن رشته عمر دو آدم سخت پیوند است. به پیری او مدار مادر و پشت پدر باشد، عزیز و مهربان و یادگار و جان و دلبند است. سالهای اول ایجاد من، لحظه از کودکی در یاد من، مانده از گویا بر روی موج آب، خیره و لرزان چو عکس آفتاب. خرد بودم بسترم گهواره بود، بستر جنبان من سیاره بود. در همین جا بود خورد و خواب من، در همین جا منبر و محراب من. در همین جا بر سر گهواره ام، الگویان مادری بیچاره ام. با تبسم، با تکمل، با شتاب، می برآمد هر سحر چون آفتاب. گر به شادی ها شریکی آدمی، خنده کن ای آسمان. داو و دستی توی دارد کشورم، رو کشا نور فشان. صبر کن باران، صبر کن باران، که هر یک قطره ات همچو اشکی مادر است. اشکی مادر تلخ باشد روز توی، گرچه مثل گوهر است. بین به صحرا دختری تاجیک را، می براید صبح دم. دختری بالا بلند سرپست را، می فزاید صبح دم. صبر کن باران، صبر کن باران، گذر ابری گذر. خنده کن ای آسمان، خنده کن ای آسمان. مایم نهاده سینه بر سینه سنگ،
جویم تجلی زی آینه سنگ، ما سنگ شدیم و سنگ ما آب نشد، از مهر گیاه امان و از کینه سنگ. برای صبح دم از حاطه گل، روان و صاف چون آواز بلبل. عجب نرمی، عجایب بی غباری، چو شرم دخترانی کوهساری. دمیدن های چون صبح صفایت، کند از روشنی با من حکایت. تو خاموشی و صد آهنگ داری، ز گل ها بوی داری، رنگ داری. چو ناز دخترانی شوخ درواز، چه شیرینی چه شیرینی ایا سرچشمه ناز. بیا بیا لب را به لبهای تو مانم، غمی دیرینه را از دل برانم. بنوشم آب از آب حیاتت، برم تا گوشه دنیا صفاتت. تو را یار جوانی یاد کردم، به نامت مزرعه آباد کردم. ای ماهی نو به شام میستان خوش آمدی، ای شعله خوی سوی نیستان خوش آمدی. روزی نویم و شام غریبانی مای می، چون شمع روز برزده دامان خوش آمدی. این شاهی سبز پوش که سبزینه پرور است، با خط سبز سوی دبستان خوش آمدی. در امتحان عشق بگو شرح زلف را، روی تو محو زلف شبستان خوش آمدی. کشته ها سر می کشد از کشتزارانی بلند، زندگی سر می کشد با کوه سارانی بلند. مردمان در دشت ها با دامنی زرتشت ها، عبرتی ما همتی این خاکسارانی بلند. ارتفاع بحر و دریای فلک اینجا یکیست، نیک بادا روز تو ای روزگارانی بلند. شعله خورشید می ریزد ز تشت نیلگون، می زنم خود را به زیر آبشارانی بلند. سبزه سبزی تویم ای خاک ای دهقانی پاک، بخش بر عمرم ثمر از آب بارانی بلند. در کوه کمربند کمر باز مکن، در زیر سمای تنگ پرواز مکن. امید زیغر رسیدنت را چی بری، در نیمه رهی نو آغاز مکن. تو وحدت از دل بیکینه آموز، نمودی راستی زایینه آموز. نگهداری آیین حقیقت، ز بشکن پارینه آموز. رهی وحدت زی سنگ خوره بگذشت، بلند و پست را همواره بگذشت. حذر کن از ره دلهای منزل، که هر کی زان گذشت آواره بگذشت. لفظ یا خود چشمه پند استند، یا که از قندی سمرقند استند. یا به شوخی زاده دریاست او، یا به شاخی برق پیوند است آن. آفتاب از قله ها سر می زند، یادی آن دیدار دلبر می کنم. خامه ام را در شفقهای گلاب، با خیال روی او تر می کنم. رسم خاکی را به سه رنگی بلند، رنگهای آسمان تر می کنم. صافی چشمان او را چون سحر، گاه انور گاه اخضر می کنم. بعد می آرم فرود از آسمان، ماه را با او برابر می کنم. صورت او را چو شعر بعد از این، روز می خوانم شب از بر می کنم. لیک چون آید نشیند در برم، هرچی گفتم باز دیگر می کنم. بعد چندین رنگ های و رنج ها،
من به حسن خاک باور میکنم. راهی که به بیداری چو در خواب گذشت، از پول نیاب و آب پرتاب گذشت. این پول بود بار خدا، آب کجاست؟ باید که هم از پول و هم از آب گذشت. رموزی وحدت از نوروز آموز و یا از طفل نو آموز آموز. زدودن دوده های آسمان را به زیر آسمان از روز آموز. زمین چرخد همه چرخد سر من، کی می افتد زی دستم ساغر من. زمین جام و همه دریاست در آن، نریزد قطره زین جام گردان. در دیو دره پری ندید است کسی، از نخل مراد بر نچید است کسی. با فاتحه بگذشته از این جای همه، با قطره زیابچک چکید است کسی. زی میریخ طبل جنگ آید همیشه، زی زهران نای و چنگ آید همیشه. ایا سیمرغ زالی ما کجا شد، زی کوه قاف سنگ آید همیشه. گر چراغان دوره آرایند قندیل می شود، مجمع احساس در یک جایگی دل می شود. ور بجای دست و دلهای جوان یک جا شود، چل باغ و گوشه ویرانه منزل می شود. سخن را وزن و تمکین زمین باید، سخن را قدرتی جان آفرین باید. ما در ادامه برنامه بزم شعر در اساس اشعار استاد مومی قناعت بیت برک را آغاز میکنیم. در پای تو با چشم گل خار بگیریم، دور می طلبی در سر بازار بگیریم. ما سوخته روی زمین سوخته جوی، از میژه اختر به شبی تور بگیریم. ماه ابری چون پری قو را سواری می کند، سوی مغرب می رود. آفتاب از نو به عالم شعله کاری می کند، روز تولید می شود. دریای علم می گذرد از دل تنگم، با رود روان همدم هموار بگیریم. ما براهش نور پالا ساختیم، از دلش آتش برون انداختیم. موی در پیشانه چون کاغذش با نزاکت ها خطی زر می کشد. دمیدن های چون صبح صفایت، کند از روشنی با من حکایت. توی و شبهای محتابی، من و شبهای بیخوابی. این فیض به هر خانه و هر لانه درآید، با بال همای و پری پروانه درآید. دشمنت بسیار یارت بیشمار، جای گل گل باش جای خار خار. روی از بالای نخل قامتش، هر پگاهی مهر خاور می کشد. دو گل بشکفته در میدان ایام سحر دیدم، نه گل در زیب و قیمت گویا در و گوهر دیدم. میان پخته خندان دختران خوبروی وخش، روان آوازی نازی دختران چون آب جوی وخش. شما زی صفحه کتاب آمدید که با سوال و با خطاب آمدید. در شعر دری در بدری بسیار است، تنها در عشق پاک بزینهار است. تو را که زنده می داری کلامم را و نامم را، سلام از دوستان آورده ام بشنو سلامم را. آبک شوخ چو طفلی بیقرار، میشتابد از میان کوهسار. رموز وحدت از نوروز آموز و یا از طفل نو آموز آموز. زدودن دوده های آسمان را به زیر آسمان از روز آموز. زمین تشنه روز آب یابد، چورینده که شرابی ناب یابد. دشت های رازدار ناز و نعمت آفرین، یشت های اولین دهقان پاک این زمین. نشستی در برم بالی بالینم، سفیدی یافتی در موی مشکینم. مبادا از دمی سرد بمیرد، که شمعی مرده بار در نگیرد. در امتحان عشق بگو شرح زلف را، روی تو محو زلف شبستان خوش آمدی.
ارتفاع بحر و دریای فلک اینجا یکیست. نیک بادا روزی تو ای روزگارانی بلند. در این مسیر بلا تا ختن بس راه است. بجز دعای من از زور پای همراه است. تو را هر کس که می جوید عزیزم بخت می یابد، گلی شاداب می یابد، دوری نایاب می یابد. در فضای دوستی ما کبوتر پرفشان، در پناه دوستی ما زرفشان زرفشان. زمینی تشنه روز آب یابد، چورینده که شراب ناب یابد. ز چرخش های سر یا چرخ اخضر، سحر خورشید و شب مهتاب یابد. تا سحرگه ستاره می جنبید، طیفل بادگاه واره می جنبید. در نگاهش سمای پر اختر، از کران تا کنار می جنبید. در نگاهش سمای پر اختر،